درود، وقتتون بخیر باشه همراهان عزیز. من سینا ایرانپور انارکی هستم، یک روزنامه نگار از کشور سوئیس با شما صحبت میکنم. تصمیم گرفتم که بعضی از ماجراهایی رو که توی حرفه روزنامه نگاری تجربه کردم، بر من گذشته، برخی از اون رویدادها رو برای شما در قالب یک سری ویدیو شرح بدم و کمی شما رو با اون تجاربی که حالا داشتم، تجارب تلخ و شیرینی که داشتم، آشنا بکنم. من فکر میکنم تقریبا از سن 19-20 سالگی وارد فضای روزنامه شدم تا الان که دیگه 39 ساله هستم. کمتر از 20 سال روزنامه نگار بودم و این عنوان رو به خودم یدک کشیدم، اگرچه من به عنوان یک روزنامه نگار رسمی و کسی که در واقع حقوق بگیره یک رسانه باشه سابقه زیادی ندارم. یعنی من فکر میکنم سال 91 تا 94، یعنی 3 سال، و آره دیگه فکر میکنم در همین حد سابقه رسمی دارم که مثلا بیمه روزنامه‌نگاری برای من پرداخت شده و بخش زیادیش روزنامه اصفهان امروز بوده، یک روزنامه استانی در استان اصفهان، شهر اصفهان، و بخشی از اون هم روزنامه اقتصادی تعادل بوده که در واقع برادر روزنامه معروف اعتماد هست، تعادل. و من در آغاز به کار این روزنامه در تهران مستقر شدم و با این روزنامه همکاری داشتم. حوزه تخصصی من هم تو همه این سالها اقتصاد بوده، به صرف علاقه شخصیم. اما همونطور که گفتم من بخش زیادی از این تجربه و سابقه رو خارج از فضای رسمی روزنامه تجربه کردم و خیلی اوقات خیلی از گزارش‌ها و مطالبی هم که از من منتشر شده من حتی اصلا بابتشون دریافتی هم نداشتم و خب خیلی هاشم بوده که خب حق و تحریر دریافت کردم، چه با رسانه‌های اینترنتی، خبرگزاری‌ها، سایت‌های خبری، و چه مطبوعات مکتوب مثل روزنامه‌ها و مجله‌ها که من روزنامه جام جم تهران، روزنامه همشهری، روزنامه دنیای اقتصاد باشون همکاری داشتم، روزنامه اعتماد، روزنامه تعادل، و توی اصفهان هم من فکر میکنم با همه روزنامه‌های استانی مثل روزنامه نسل فردا، اصفهان امروز که خب اصلا حقوق بگیرش بودم، و یکی دو تا از روزنامه‌های دیگه که اصلا روزنامه اسمشون هم دیگه خاطرم نیست چون فکر میکنم حتی دیگه منتشر هم نمیشن، باشون همکاری داشتم. و تو خبرگزاری ها هم مطالبی از من توی ایسنا منتشر شده، سایت ساعت 24، و یه سری مجلات همینطور بوده. یه مقطعی دبیر یک مجله اقتصادی بودم مدت کوتاهی، و این حالا خلاصه ای از سابقه روزنامه‌نگاری من بوده. اما سابقه زیادی میگم داشتم که اصلا هیچ رسانه‌ای رو هم باهاش همکاری نداشتم، صرفاً شخصی کار کردم. من یه زمانی وبلاگ نویس بودم، یک وبلاگ در واقع در بلاگفا داشتم که خودش اصلا یک خاطره خاصی برای من هست. همون وبلاگ شخصی من مقطعی بازدیده چند هزار تایی داشته
و که میخوام امروز به اشاره‌ای که میخوام بکنم و ماجرایی که میخوام تعریف بکنم مربوط به همون مقطع است که من وبلاگ نویسی میکردم. و خب دیگه بعد از اون شبکه‌های اجتماعی شکل گرفت و خب توی شبکه‌های اجتماعی هم فعال بودم. من امروز میخوام یکی از ماجراهایی که خب ماجراهای چالش برانگیز کار من بوده و شاید معروف ترین ماجرای روزنامه نگاری من توی ایران بوده رو برای شما توصیف بکنم که خب شاید برای خیلی ها جالب و جذاب باشه. هنوز هم از این که بخوان بدونن دقیقاً اون ماجرا چطور اتفاق افتاد و چطور پیش رفت و این برای خیلی از کسایی که من رو میشناسن و در جریان اون ماجرا هستن فکر میکنم جالب و جذاب باشه. من میخوام ماجرایی که بین خودم و اتاق بازرگانی اصفهان رخ داد رو توی این ویدیو درباره‌اش صحبت بکنم. من به جرئت میتونم بگم، حالا این ادعا رو دارم که حداقل در استان اصفهان هیچ کس به اندازه من توی بخش خصوصی اصفهان به عنوان یک روزنامه‌نگار حضور فعال نداشته، چه در پارلمان بخش خصوصی اصفهان یعنی اتاق بازرگانی اصفهان و چه در ارتباط با شرکت‌های خصوصی و فعالان اقتصادی. و قطع به یقین این رو خود بخش خصوصی اصفهان میتونه تایید بکنه. اینقدر که من شناخته شده هستم بین فعالان اقتصادی استان اصفهان، فکر نمی کنم حتی تا امروز هیچ روزنامه نگار دیگه‌ای توی اصفهان به اندازه من با اونها تعامل کرده باشه. شاید هم کرده، نمیدونم دیگه. الان من سال هاست اصفهان نیستم و از فضای رسانه‌ام خارج شدم. شاید اگرم کسی تونسته این ارتباط و نفوذ و همکاری رو باشون داشته باشه که من بی اطلاع هستم. ولی خب به هر حال من توی مقطعی میتونم بگم برند بودم، یک روزنامه‌نگار مطرح بودم به لحاظ اقتصادی در سطح استان اصفهان. حداقل اگر نخوام ادعای بابت فعالیتم تو به لحاظ سراسری داشته باشم که ندارم و خب نمیتونم هم داشته باشم، ولی در سطح استان اصفهان به هر حال من تو حوزه اقتصادی روزنامه‌نگار سرشناسی بودم. سال 91 تا 94 غیر از مقطعی که من دیگر اصفهان نبودم و تهران مستقر شدم برای روزنامه تعادل، سالهایی بوده که من به عنوان روزنامه نگار تقریبا بیش از 90% جلسات اتاق بازرگانی اصفهان رو درش حضور داشتم. جلسات اتاق بازرگانی که اشاره میکنم شامل تمام همایش‌ها، سمینارها، دوره‌های آموزشی که من حتی مدرک در واقع حضور توی این همایش و سمینارها رو هنوز دارم، شامل حالش میشه تا حضور تو بعضی از در واقع کمیسیون ها، حالا به عنوان خبرنگار شرکت میکردم و کم کم جلساتی که جنبه عمومی هم نداشت و صرفاً جلساتی بود که بین خودشون برگزار میکردم با تعداد معدود، مثلا 10-20 نفر، 30 نفر یا 4-5 نفر که خب خودشون دعوت میکردن، حالا روی روابطی که داشتم و توی اون جلسات حضور داشتم. و من شاید به عنوان یک روزنامه نگار اقتصادی میگم از این جهت هیچ کس به اندازه من توی اتاق بازرگانی اصفهان حضور فعال نداشت. این
ارتباط من یک جور علاقه شخصی هم بود. من آدمیم که خب به شدت به حوزه اقتصاد علاقه‌مندم، به فعالیت‌های اقتصادی علاقه‌مندم، اگرچه خودم به هیچ عنوان آدم بیزینسمنی نیستم، آدم تاجری نیستم، ولی این بخش رو دوست دارم، برام جذاب بوده و همیشه در موردش مطالعه کردم، تحقیق کردم، باهاشون نشست و برخاست داشتم، باشون مصاحبه کردم. من یه مقطعی بالای 2000 شماره موبایل روی کانتکت گوشی من بوده که میتونم به جرئت بگم 90% آدم‌های اقتصادی بودن که من باهاشون در ارتباط بودم، حالا به شکل‌های مختلف، چه برای مصاحبه، چه ارتباط‌های معمولی و گفت و شنود و گپ و گفت. سال 94 سالی بود که من تجربه‌ای متفاوت رو با اتاق بازرگانی اصفهان داشتم. یک اتاق جدید، یک گروه جدید در اتاق اصفهان مستقر شدن و رئیس جدیدی برای اتاق اصفهان انتخاب شد که من هم منتقد در واقع گروه قبلی بودم و هم از طرفی حداقل توی جلسات انتخاباتی این گروه ها که شرکت می کردم، این گروهی که بعد هم تونستن 8 نفر از 15 نفر هیئت نمایندگان اتاق اصفهان رو به خودشون اختصاص بدن، خب با دیدگاه هاشون موافق تر بودم. این گروه تونستن اکثریت اعضا رو به دست بیارن توی هیئت نمایندگان. کل هیئت نمایندگان اتاق اصفهان 15 نفره، هنوز هم 15 نفره این تعداد و اونها 8 نفر تونستن 8 تا کرسی رو به دست بیارن. رئیس، نایب رئیس، منشی، تمام اعضای هیئت رئیس هم از این گروه انتخاب شد و اون گروه مقابلشون تقریبا ناکوت شد. توی اون مقطع با توجه به ارتباط هایی که قبل از انتخابات من باهاشون داشتم، خب بعد از انتخابات هم به گونه‌ای پیش رفت که خب خودشون دیگه من رو به جلسات خصوصیشون هم دعوت می‌کنن. جلسه خصوصی منظورم جلسه ای نیست که مثلا توی خونه و حالا جای خاصی بخواد برگزار بشه، منظورم جلساتی بود که عمومی نبود که هر کسی شرکت پیدا بکنه و خب قطعا بایستی دعوت میکردن، به اطلاع میدادن آقا مثلا ما فلان جلسه رو داریم، فلان موضوع قراره در موردش صحبت بشه، تو هم بیا. حالا من نه عضو اتاق بازرگانی بودم، نه کارت اتاق بازرگانی رو داشتم و نه اصلا فعالیت اقتصادی و تجاری هم اصلا به هیچ عنوان نداشتم. من صرفا یه آدمی بودم که به واسطه شغل روزنامه نگاری با اینها ارتباط گرفته بودم و اونها من رو به عنوان یه روزنامه‌نگار اقتصادی میشناختن که خب علاقه زیادی داره به بخش خصوصی. اگرچه خب من تحصیلاتم مدیریت بوده، چه لیسانسم چه فوق لیسانسم، و با فضای کسب و کار به صورت آکادمیک هم خب آشنایی داشتم. من ارتباط من با اتاق بازرگانی اصفهان تا در سال 94 به اندازه ای رسیده بود که من یکی از 4 نفری بودم، فکر کنم 4 نفر بودیم، بیشتر نبودیم، 4 یا 5 نفر بودیم که سند استراتژیک اتاق بازرگانی اصفهان رو برای اولین بار ما نوشتیم. من یکی از اون 5 نفر بودم. یه سرپرست داشتیم که ایشون خب تجربه یه سند نویسی داشته بود، دورش رو دیده بود، این کار رو کرده بود و
در کنار هم 5 نفر شروع کردیم زیر نظر آقای کشانی که اون موقع برای اولین بار رأی آورده بود و شده بود عضو هیئت نمایندگان اتاق اصفهان و جوانترین عضو هیئت نمایندگان اتاق اصفهان هم بود توی اون سال. این سند حالا به قولی زیر نظر ایشون شروع به نگارش شد، اگرچه حتی شخص خود ایشون تو خیلی از اون جلساتی که ما برای نگارش سند داشتیم مثلا حضور هم نداشت. ولی خب در جریان بود که این گروه 4-5 نفره دارن روی این سند کار میکنن و آماده میکنن و ایشون هم بی نهایت بهره میبرد از این قضیه که آره آقا زیر نظر من داره این سند نوشته میشه. من تا این حد حضور و نفوذ داشتم تو اتاق بازرگانی تو سال 94. پس دیگه من فقط صرفاً یک روزنامه نگاری که برم اونجا یه خبری گزارش بگیرم بیام بیرون نبودم و من توی زمینه‌ای ورود پیدا کرده بودم که حتی کارمندان ارشد خود اتاق بازرگانی اصفهان درش سهمی نداشتن و هیچ همکاری هم نداشتن. حتی مدیران رده بالای خود اتاق بازرگانی اصفهان، اگرچه به هر حال از اطلاعات اونها استفاده میشد، از تجاربشون استفاده میشد، ولی خب میگم به صورت حالا نمیشه گفت محرمانه هیئت نمایندگان اتاق در جریان نگارش این سند بود، ولی خب میگم چیزی نبود که عمومی شده باشه. و از اینجا به بعد من شروع کردم پیشنهاد دادن، راهکار دادن به اتاق اصفهان که همه اون من به جرئت میتونم بگم تو اون جلسات 4-5 نفره‌ای هم که برای نگارش سند ما داشتیم من بیشترین راهکار رو میداد. حداقل کسی که میتونه این رو تایید بکنه نوید ادریسه که الان سمت داره توی اتاق بازرگانی فعلی. شخصی که سرپرست بود رو من اسمش رو فراموش کردم. ایشون هم یه جوانی بود که میگم دوره‌های مرتبط با نگارش اسناد توسعه استراتژیک رو دیده بود، دوره‌های ایزو گذرونده بود، خودش شرکت خصوصی داشت، فعال اقتصادی بود و به واسطه یه تجربه و تخصصی که داشت اون گروه رو سرپرستی میکرد. اون شخص هم حالا من میگم اسمش رو الان خاطرم نیست، اسم جالبی هم داشت. ایشون هم در واقع میتونه این قضیه رو تایید بکنه. من تو تمام جلسات کاملا جدی حضور پیدا میکردم و همیشه هم دست پر میرفتم. هر موقع هم گفته بشه آقا برید این چیز رو آماده بکنید برای جلسه بعدی در موردش صحبت بکنیم، من همیشه با دست پر تو اون جلسات حضور پیدا میکردم. من نه حقوقی میگرفتم از اتاق بازرگانی اصفهان، نه حق و زحمه‌ای میگرفتم، نه هیچ. کاملا رایگان، دوستانه و صرف علاقه شخصی خودم توی اون جمع قرار گرفته بودم. میگم تمام جلساتی هم که اون در واقع معمولا هم حالا در واقع کسی که ما باش در تعامل بودیم و عضو هیئت نمایندگان بود امیر کشانی بود و تو تمامی اون جلسات هم من دعوت می شدم، حضور داشتم. اما هرچی گذشت متاسفانه من متوجه شدم فقط یک ابزاری هستم و خیلی های دیگه یک ابزاری هستن که آقای کشانی و دیگران میتونه از ارتباطات اینها، دانش اینها، وقت اینها سوء استفاده بکنه و این خودش رو مطرح بکنه. من یکی از پیشنهاداتم اون سال به اتاق بازرگانی اصفهان که مکتوب به دبیر کل اون زمان آقای دکتر محمد گوهریان
دبیر کل اتاق اصفهان بودن. این رو من مکتوب به شخص آقای گوهریان در قالب یه نامه اعلام کرده بودم که آقا یکی از کارهای مفیدی که میتونید انجام بدین ذیل کمیسیون‌های اتاق بازرگانی، ولو اگر به صورت کمیسیون تخصصی نمیخواید ایجاد بکنید، در قالب یک کمیته، یه بخش، یک واحد، یک گروه، کمیته فرهنگ و رسانه هست که بتونید تعامل بهتری با رسانه ها داشته باشید و بتونید مسائل صنعت و تجارت رو با یه نگاه فرهنگی هم پیش ببرید. بتونید تولید محتوای بهتری بکنید، بتونید بخش آموزشیتون رو فعال‌تر بکنید. تشکیل کمیته فرهنگ و رسانه بود. بعد از یک مدتی که خب ما این پیشنهاد رو داده بودیم و یک جلسه هم در واقع برای شکلگیری این کمیته برگزار شده بود که مثلا یکی از مدعوین شخص من بودم، شخص مدیر مسئول روزنامه اصفهان امروز بود و 3-4 نفر دیگه هم بودن که از اون 3-4 نفر یک نفرشون حداقل سفارشی اومده بود تو اون جلسه و عملاً هم بود و نبودش هم اهمیتی نداشت. بعد از اون جلسه با وجود همه نظر مثبتی که بابت شکل‌گیری اون کمیته وجود داشت، آقای کشانی توی گفتگویی که با هم دیگه داشتیم گفتم که خب حالا به هر حال من این پیشنهادو دادم، به نظر منم بیاین به این فرمت عمل کنید، این اگر بخواد این کمیته فعالیتی داشته باشه به این شکل باید ادامه پیدا بکنه. آقای کشانی برگشت گفت که خب آره، من ایده مال من بوده و من خودم میدونم باید چی کار کنم. گفتم ایده مال تو بوده آقای کشانی؟ آره. گفتم من این ایده رو توی جمع مطرح کردم، پیش از اونم کسی چیزی نگفته بود. گفت نه، من قبل از این که بخوام وارد اتاق اصفهان بشم این ایده به ذهن من رسیده بود و من تو فکرش بودم و گفتم بله. تو کمیته فرهنگ و رسانه کجات بوده که بهش بچه نگفته بودی؟ همون موقع من با نوید ادریس که نوچه ایشون بود تماس گرفتم. نوید ایده کمیته فرهنگ و رسانه رو کی داده؟ نوید دوست داره الان میتونه اقرار به دروغ کنه. گفت که تو دادی دیگه، این که هممون میدونیم دیگه. تا این داره میگه من ایده دادم، ایده منه، خودم میدونم چیکار کنم چیکار نکنم. نه دیگه، اینو که خب تو جمع دادیم و خودمون بودیم دیگه، یه جمعی بودیم تو این حرف رو زدیم، پیشنهاد دادی، بعد تو گفتی کشانی پیگیر شد که آره ایده خوبیه بریم انجامش بدیم. این شروع یک اختلاف بود بین من و کشانی و این ادامه پیدا کرد. کم کم ما دیدیم که خب ما این سند داریم می‌نویسیم، اصلا جایی، اصلا نه اسمی از ما هست، نه حرفی از ما زده بشه، نه حالا تشکر، ما مجانی داریم این کار رو میکنیم، اصلا هیچ جا دیده نمیشه، هیچ جا گفتم نمیشه که بابا فلانی یه روزنامه نگاره ولی داره اینجا پاکار این سند وایستاده، سندی که بعدها با چه دبدبه و کبکبه ای ازش رونمایی کردن. اصلا هیچ جا اسمی از ما نبود بابتش. من تو جلساتی که اینها میگم دعوت با دعوتنامه در واقع میرفتیم حضور پیدا میکردیم، یه جمعی بودن، گروه در واقع حالا جوانان اتاق بودن که از تو اون گروه آقای کشانی دوباره با یه سری اهداف
اصلا خودش نمیدونست GCI چی هست، اصلا نمیدونست اتاق بازرگانی جوانان چی هست، اینا رو اصلا کشانی اصلا نمیدونست چیه، اصلا نمیدونست چیه اینا رو کشانی. و دیگرانی بودن که خب تحصیل کرده خارج از کشور بودن، دوره دیده بودن، رفته بودن، آشنایی داشتن با این GCI. اونها، من اون رو نمیگم من مطرح کردم یا ادعای بابتش داشته باشم، اون بندگون خدا در موردش صحبت کردن، ایشون هم بول گرفت که آره خب بعد از قالب همون گروه GCI در واقع برای اولین بار توی اصفهان اومدن اینها حالا راه اندازی کردن که مثلا اتاق بازرگانی جوانان استان اصفهان شد. و هدفش چی بود؟ آیا کسب و کارهای جوانها توسعه پیدا کرد؟ نقش جوانها توی فعالیت اقتصادی اصفهان توسعه پیدا کرد؟ نه، یه دکانی شد برای این تبلیغ آقای کشانی که بتونه از قالب اون یک گروه و تشکلی برای خودش شکل بده که باز بتونه جایگاه خودش رو تو اتاق بازرگانی اصفهان تثبیت کنه. از طرفی توی اتاق بازرگانی بودجه به یک بار افزایش پیدا کرد. این درآمدهای اتاق بازرگانی اصفهان ادعای شخص آقای سید عبدالوهاب سهل‌آبادی، رئیس اون زمان اتاق بازرگانی اصفهان، خودش توی یک مراسم رسمی و عمومی اعلام کرد که آقا ما نه تنها درآمدمون کاهش پیدا نکرد، درآمدمون افزایش هم پیدا کرد. آقای سهل‌آبادی رئیس خانه صنعت و معدن تجارت اصفهان بودن، بعد از قبل اون سمت رسیدن به ریاست اتاق بازرگانی اصفهان که کسی ایشون رو تو این جایگاه هم نمیدید، یعنی تناسبی نداشت این سمت با آقای سهل‌آبادی. ولی خب به هر حال به جهت لابیگری و قدرت لابیگری که آقای سهل‌آبادی داشت تونست خب از اون طرف هم توی جمع هیئت نمایندگان از اون 15 نفر 8 نفر تیم آقای سهل‌آبادی بودن، طبیعی بود سهل‌آبادی بشه رئیس. آقای سهل‌آبادی از افزایش درآمد اتاق بازرگانی اصفهان که همون زمان مطرح شد، اتاق بازرگانی شده بود سرممیز اداره مالیات استان اصفهان و اون جریان درآمد 1/1000 و 3/1000 در واقع مالیاتی کم کم شروع کرد صحبت هایی بشه که حالا منم از طریق روابط که توی اتاق شنیدم که آره N میلیارد ریخته شده به حساب خانه صنعت و معدن و تجارت اصفهان که آیه سهل‌آبادی اون موقع هیئت رئیسه خانه صنعت و معدن چون استعفا داد وقتی شد رئیس اتاق بازرگانی اصفهان، با حفظ سمت خانه صنعت و معدن تجارت ایران که حالا باز اون جریان داشت که جوری آقای سهل‌آبادی اون نهاد خانه صنعت و معدن و تجارت ایران رو تصاحب کرد. یه موقعی شاید در موردش صحبت میکنم. شروع شد مطالبی از این دست مطرح شدن که خب آره این جریانات مالی هم داره توی اتاق بازرگانی رقم میخوره و این جمله یکی از مدیران ارشد اتاق بازرگانی اصفهان رو میخوام اینجا ازش استفاده بکنم. اتاق اصفهان که با کلی ادعای توسعه بخش خصوصی و حمایت بخش خصوصی و اصلا تغییر و تحول و همه اینها پام میدان گذاشته بود، این جمله یکی از مدیران ارشد و با سابقه اتاق اصفهان رو بهتون میگم اصلا از ریل خارج شد، وارد یک وادی کاملا گروهی، حزبی و سیاسی شد. یعنی یه تشکلی شد که خودمونیم
حتی دلمون هم خواست میکنیم، به کسی هم مربوط نیست و به حوزه های ورود پیدا کرد که تا حد این که خب ما میتونیم روی انتخاب نمایندگان مجلس اصفهان هم اثرگذار باشیم پیش رفت، که باز یه نمونه داریم بخوام براش مثال بزنم. یکی از همون گزینه‌های مورد حمایت اتاق اصفهان که تبدیل شد به یک جریان سیاسی، سرکار خانم مینو خالقی بودند که مینو خالقی نه تخصص داشت نه تجربه داشت، منشی یکی از شرکت‌های اصفهانی بود که مدیر عاملش در اتاق بازرگانی اصفهان تشریف داشتن، منشیش بود. خانم مینو خالقی منشی بود اون موقع. بعد به یک باره از منشی یا در واقع حالا یک کارمند یه شرکت خصوصی، مینو خالقی سر از انتخابات مجلس شورای اسلامی در آورد در اصفهان، کاندید شد و رأی هم آورد و بعد هم که خب اون جریان ویدئوی منتشر شده و صحبت هایی که دیگه رسانه‌ای شده و در جریانش هست اینا، و نهایتاً هم از ورود ایشون به مجلس شورای اسلامی اون زمان جلوگیری شد. اتاق بازرگانی اصفهان توی اون جریان هم نقش داشت، چون اصلا اون جریانی که اتفاق افتاده بود، اون ویدئو و اون بحث‌های رسانه‌ای اصلا مربوط به اتاق اصفهان بود. تا اینجا رو داشته باشین. این ماجرا ادامه داره و من تو قسمت بعدی براتون جزئیات بیشتری رو خواهم گفت. ممنون که منو همراهی میکنید.